اون میخواست واقعیت رو به کل مردم دنیا بگه. دریچه‌ای رو به یه جهان دیگه توی قطب جنوب. دریاسالار آمریکایی ریچارد برد. نکته جالبش اینه که وقتی که تو رادیو داشت حقیقت رو میگفت، برنامه رادیویی به طرز مرموزی قطع شد. و روزی که پسرش تصمیم گرفت واقعیت رو به همه بگه، جسدش رو توی یه انبار پیدا کردن. ما قطعا توی کهکشان به این بزرگی تنها نیستیم. دیگه کنگره آمریکا رسما اعلام کرده شد در حال مکالمه با آدم فضاییان. If you believe we have crashed craft, stated earlier, do we have the bodies of the pilots who piloted this craft? Yeah. Were they, I guess, human or non-human biologics? Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked to that are currently still on the program. The specific documentation I would have to talk to you in a skiff about. ما در آستانه یک کشف بزرگیم. شاید ترسناک باشه، شاید هم قشنگ. ولی کم کم دارم بهمون میگم که داستان چیه. در سال 1946 دولت آمریکا تصمیم میگیره که ریچارد برد و با 13 کشتی و 23 هواپیما که سر جمع 4700 نفر پرسنل نظامی بود به قطب جنوب بفرسته. اون زمانا تازه جنگ جهانی دوم تموم شده بود و آمریکا میخواست ببینه که کشورهای دیگه میتونن اونجا رو فتح کنن یا نه. سوتی آمریکا این بودش که این سفر رو تصمیم گرفت توی پخش زنده رادیویی به گوش مردم برسونه، اما نمیدونستش که قراره چه فاجعه‌ای رخ بده. برای اینکه بتونید ماجرای ریچارد برد رو بهتر هضمش کنید، من الان باید بهتون چند تا چیز دیگه از قطب جنوب بگم. در سال 2016 محققای اسکلتی پیدا میکنن که خیلی عجیب بوده که خودتون توی این عکس میبینید. محققا میگن که اولین کسایی که قطب جنوب رو کشف میکنن 2 روسی بودن. اما خب این اسکلتایی که پیدا شده خیلی خیلی قدیمی‌تر از تاریخی بوده که اینا بودن، مثلا 700-800 میلیون سال قبل‌تر. حالا واقعا نکته جالبش اینه که همین اسکلت‌ها رو توی مریخ هم پیدا کردن. توی این ویدیویی که الان دارم بهتون نشون میدم این اسکلت مرموز رو میتونید ببینید که کاملا شبیه اسکلتیه که روی زمین پیدا شده. ماجرای بعدی در مورد بوزادرینه که میفرستنش به قطب جنوب، کسی که اولین بار به کره ماه هم میره و کاملا مورد اعتماد ناسا. بوزادرینو برای میفرستن به قطب جنوب که راجع به یه هرمی که توی قطب جنوب پیدا شده تحقیق کنن. اما شاید براتون جالب باشه بگم بهتون که توی این سفر بوزادرین به طرز خیلی خیلی مرموزی دچار حمله قلبی میشه و از توی بیمارستان توی توییترش این پستو میذاره که مینویسه ما همه توی خطریم، این خود شیطانه. و جالبه بدونید که خیلی سریع هم اینو پاکش میکنه، اما همون پست کوچیکی که گذاشت میتونست همه چی رو مشخص کنه. اسم این هرم فوق‌العاده بزرگ توی قطب جنوب زوبرته که 2 کیلومتر و 300 متر ارتفاع داره، یعنی 160 برابر بزرگتر از هرم خوفو مصر که همش 146 متره. به نظرتون اونجا بوزادرین چی دید؟ بیگانه ها رو دید؟ چیز عجیبی دید؟ اصلا چرا باید حمله قلبی کنه؟ همه اینا واقعا عجیبه. ماجرای بعدی یه ویدیویی که توی سال 2021 منتشر میشه و یه چیزی از زیر آبای قطب جنوب به طرز مرموزی میاد بیرون. نکته جالبش اینه که اونجایی که اون قایقرانه میاد صحبت کنه و توضیح بده که داره چی میشه، صداش قطع میشه. شاید هم واقعا یه جابجایی آب ساده باشه، یه سونامی کوچولو باشه، نمیدونم، معلوم نیست چیه، ولی به نظر من خیلی مرموزتر از این حرفاست. یه کاربر گوگل ارث توی سال 2017 در حالی که داشته توی گوگل ارث میگشته این لوکیشن رو پیدا میکنه که توی این لوکیشن همجوری که میبینید یه بشقاب پرنده داره میره زیر غار. A secret history without a doubt exists down in Antarctica and of some sort sitting within a mountain and partially sticking out from one of the many cave systems there. So we're zooming in now. And here we are. و یه کاربر دیگه گوگل ارث هم اینو روی نقشه پیدا میکنه که تقریبا وقتی اندازش میگیره 22 متره و جالبه بدونید که زیرش غاره که اون غاره 24 متره، یعنی قشنگ این میرفته توش و جا میشده. حالا دیگه اینکه این یه سایه است یا یه بیگانه است با خودتون.
اما خب این مسئله هم خیلی ذهن‌ها رو درگیر کرد و یکی از چیزهای دیگه مرموز قطب جنوبه که واقعا جای سوالای زیادی برای ما میذاره. اگه تا اینجای ویدیو رو نگاه کردید، ویدیو رو لطفاً لایک کنید و کامنت هم بذارید و کانال رو سابسکرایب کنید که من انرژی بگیرم و ادامه این برنامه رو براتون بسازم. ریچارد برت توی این سفر در طی پرواز طبق چیزی که از رادیو شنیده شده یهو وارد یه حفره مه‌آلودی میشه، اما صداش به طرز ناگهانی قطع میشه. صحبتایی که مردم اون زمان از رادیو میشنون دقیقاً اینجوری بوده. اینجا رو نگاه کنید، اینجا از جنس کریستاله، اون پایین علف سبز شده و عجب چمنی اینجا رشد کرده. اینجا چقدر سرسبزه، همه جا پر از گله، از زیباییش هرچی بگم بهتون کردم گفتم. عجب حیوانات مختلفی هم اینجا دیده میشه. این حیوانات شبیه گوزن و ماموتن. Oh my God. This is a crystal world. Richard E. Byrd, first to blaze an air route to the North Pole, prepares for a similar flight over the bottom of the Earth. ریچارد برت بعداً توی دفترچه خاطراتش می‌نویسه که توی قطب جنوب یه حفره‌ای بوده و یهویی کنترل هواپیما رو از دستش گرفتن و کشوندنش توی این حفره. و خب وقتی که وارد این حفره عجیب غریب میشه، یه دنیای کریستالی می‌بینه و یه شهر رنگین کمونی و خیلی خوشگل‌تر از زمین ما. و آدمایی که اونجا بودن حتی خیلی مدرن‌تر از آدمایی که روی دنیای ما هم بودن. و اونجا با یه شخصی آشنا میشه به اسم استاد، که استاد در واقع بیگانه‌ای بوده که وایمو به تنم سیخ شد. استاد در واقع بیگانه‌ای بوده که می‌خواسته بهش پیغاما رو برسونه و چیزی که نباید روی کره زمین ما اتفاق بیفته رو بهش بگه. چیزی که تو دفترچه خاطرات برده اینه که دولت ازش خواسته که حرفی در این باره به مردم نزنه، اما اون نمیتونه که حقیقت رو پنهان کنه و باید این یادداشت از خودش بذاره تا بعد از مرگش به دست جهان برسه. همونطوری که بهتون گفتم، برت توی خاطراتش از یه شخص بیگانه‌ای به اسم مستر یا استاد نام میبره. استاد از فاجعه‌های هسته‌ای مثل چرنوبیل و ناکازاکی اسم میبره و به برت میگه که این اتفاق برای این افتاده که یه سری‌ها اون بالا روی کره زمین ما رو خلع اصلاح کردن و دارن کارایی میکنن که قدرتشون بیشتر بشه و حاضرن حتی دنیا رو نابود کنن که به اون سطح قدرتی که دلشون میخواد برسن. فکر کنید از سالا پیش بدون اینکه ما بدونیم دارن باهاشون تبادل اطلاعات میکنن و اصلا آمریکا به خاطر همین انقدر پیشرفت کرده و توی جاهایی مثل منطقه 51 و قطب جنوب که خیلی مناطق مرموزیه، اونا واقعا دارن با بیگانه‌های سری کارایی انجام میدن. و اصلا به نظرتون بوزادرین توی قطب جنوب چی دیدش که سکته کرد؟ چرا توییتشو پاک کرد؟ چرا جسد پسر ریچارد برت توی یه انبار متروکه قبل از رسیدن به مراسم پدرش پیدا شد؟ همه سوالایی که توی ذهن خیلی بازه و هنوز جوابش مشخص نیست. پسر ریچارد برت توی مراسم یادبود پدرش وقتی که توی راه رسیدن به اونجا بودش به طور خیلی مرموزی به قتل رسید و وقتی که من توی اینترنت راجبش خوندم متوجه شدم که توی یه انباری پیدا میشه جسدش و واقعا تئوریای توطئه رو توی اینترنت خیلی زیاد کرد که اون میخواست حقیقت رو بگه، مثل این کاربر ردیت که توی ردیت نوشته که به نظر من پسرش میخواسته بره توی مراسم یادبود پدرش و دفترچه خاطراتو برای مردم بخونه و رونمایی کنه، اما قبل از اینکه به اونجا برسه میکشنش و میندازنش توی یه انباری. مرسی بچه‌ها این ویدیو رو نگاه کردید. اگه ایده یا جای خاصی دارید که من برام راجبش تحقیق کنم و براتون ویدیو بسازم لطفاً توی کامنت ها بنویسید. فقط جای واقعی و تاریخی باشه، جای تخیلی نباشه. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید. تا ویدیو بعدی شبتون بخیر.